یا آهاشه جان قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه ای آچه جان گرد دامان تویم. چون دوستان از میگن هر آن کس قدر مادر را نداند، هر آن کس قدر مادر را نداند، همه دنیا بر او لعنت بخواند. چون شیرین است مادر بهر فرزند، کسی مادر ندارد او میداند. بگیم آهاشه جان در غم تو زار بگیرم، باران نیستان شوم و هر سال بگیرم. آن روز که نام تو آید بر زبانم، آه من آب شدم با دل افگار بگیرم. بر مادر تاجیکی هر سال بگیرم. از همین خاطر میگن مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت آگهی زی پر و بال خویش لیک، ولی جدا شدن زی من و از پدر نداشت. مادر فرشته بود، حقیقتا فرشته بود. از همین خاطر میگیم ایا مادر دل و جانم فدایت، آه میخواهم ببوسم خاکی پایت. زمین را سجدگاه بهر تو سازم، که ای کاش زمین را سجدگاه بهر تو سازم، که یک بار دیگر گیرم دعایت. از همین خاطر میگن مادر پی گذشت و یک دلگاه نمان، یک دیده انتظار در راه نمان. وقتی که خزینه داری درگاه نمان، در خرمن بخت ما